روز 13 ماه سفیر نو تاجیکستان در تاشکند عبدالجبار رحمانزاده به وزیر کارهای خارجه ازبکستان عبدالعزیز کمیلوف نسخه اعتمادنامه خود را سپارید. پس از مراسم سپاریدن اعتمادنامه، ملاقات کمیلوف و رحمانزاده برگزار گردید که در آن جانب‌ها مسائل مهم روزنامه جاری مناسبت‌های تاجیکستان و ازبکستان را مورد بررسی قرار داده، پیرامون دورنمایی همکاری‌های دوجانبه در ساحه‌های سیاسی، اقتصادی و تجارت، فرهنگ و گومانیتاری، علم و دیگر بخش‌ها مورد تبادل نظر کردند. عبدالجبار رحمانزاده طی 7 سال آخر به حیث یاردمچی پرزیدنت یکی از معماران سیاست داخلی و ایدئولوژی امام علی رحمان دانسته میشد. اکادمیک رحمانزاده روز 4 ماه به جای صادق امامی سفیر نو تاجیکستان در تاشکند تعیین گردید. سپاریدن نسخه اعتمادنامه رحمانزاده به حیث سفیر نو دوشنبه در تاشکند در حال صورت گرفت که روزهای 14 و 15 ماه در تاشکند اجلاسیه هشتم کمیسیون بین حکومتی همکاری‌های اقتصادی و تجارتی تاجیکستان و ازبکستان دایر می شود. خبرگزاری دنیا خبر داد که سروزیر تاجیکستان روز 14 ماه به تاشکند می آید. روزنامه کاری کمیسیون بین حکومتی یکی از موضوعهای اساسی گفتگوی تلفنی روز 13 ماه پرزیدنت های ازبکستان و تاجیکستان شفقت میرزیایف و امام علی رحمان نیز بوده است. دو رهبر ابتدا یکدیگر را با عید رمضان تبریک گفته سپس مسائل همکاری‌های دوجانبه را بررسی کردند. آنها پیدا کردن سمت‌های رشد همکاری‌های دو کشور را یک هدف اساسی مذاکرات روزهای 14 و 15 ماه در تاشکند نامیده، همچنین جریان آمادگی به سفر رسمی میرزیایف به دوشنبه مورد بررسی قرار دادند. انتظار می‌رود که میرزیایف ماه ایون از دوشنبه بازدید کند. مناسبت‌های ازبکستان و تاجیکستان در دوران اسلام کریموف 2 ساله پرتنش را که بسیاری‌ها حتی جنگ سرد عنوان می‌کردند پشت سر گذاشت. بعد وفات کریموف و به قدرت رسیدن میرزیایف، مناسبت‌های بین تاشکند و دوشنبه دیگر باره رو به گرمی آورد، ولی محدودیت‌های 1 سال پیش به سبب پاندمی کرونا ویروس ایجاد شده به سطح و حجم مناسبت‌های دو کشور همسایه تأثیر ناگوار منفی گذاشت.